مرغ آمین نیمایوشیج. مرغ آمین درد آلودی است کآواره بمانده، رفته تا آن سوی این بیدادخانه، بازگشته رغبتش دیگر ز رنجوری نه سوی آب و دانه، نوبت روز گشایش را در پی چاره بمانده. می شناسد آن نهان بین نهانان گوش پنهان جهان دردمند ما جور دیده مردمان را، با صدای هر دم آمین گفتنش آن آشنا پرورد، می دهد پیوندشان در هم، می کند از یأس خسران بار آنان کم، می نهد نزدیک با هم آرزوهای نهان را. بسته در راه گلویش او داستان مردمش را، رشته در رشته کشیده فارغ از هر عیب، کو را بر زبان گیرند بر سر منقار دارد رشته سردرگمش را. او نشان از روز بیدار ظفرمندی است، با نهان تنگنای زندگانی دست دارد، از عروق زخمدار این غبارآلوده ره تصویر بگرفته، از درون استغاثه های رنجوران در شبانگاهی چنین دلتنگ می آید نمایان، واندر آشوب نگاهش خیره بر این زندگانی که ندارد لحظه ای از آن رهایی، می دهد پوشیده خود را بر فراز بام مردم آشنایی. رنگ می بندد، شکل می گیرد، گرم می خندد، بالهای پهن خود را بر سر دیوارشان می گستراند، چون نشان از آتشی در دود خاکستر می دهد از روی فهم رمز درد خلق با زبان رمز درد خود تکان در سر، وز پی آن که بگیرد ناله های ناله پردازان ره در گوش، از کسان احوال می جوید، چه گذشته است و چه نگذشته است، سرگذشته های خود را هر که با آن محرم هوشیار می گوید. داستان از درد می رانند مردم، در خیال استجابتهای روزانی مرغ آمین را بدان نامی که او را هست می خوانند مردم، زیر باران نواهایی که می گویند باد رنج ناروای خلق را پایان و به رنج ناروای خلق هر لحظه می افزاید. مرغ آمین را زبان با درد مردم می گشاید، بانگ بر می دارد آمین، باد پایان رنجهای خلق را با جانشان در کین، و ز جا بگسیخته شالوده های خلق افسای، و به نام رستگاری دست اندر کار، و جهان سرگرم از حرفش در افسون فریبش. خلق میگویند آمین در شبی این گونه با بیدادش آیین، رستگاری بخش ای مرغ شباهنگام ما را، و به ما بنمای راه ما به سوی عافیتگاهی، هر که را ای آشنا پرور ببخشا بهره از روزی که می جوید. رستگاری روی خواهد کرد و شب تیره بدل با صبح روشن گشت خواهد. مرغ میگوید. خلق میگویند اما آن جهان خواره آدمی را دشمن دیرین، جهان را خورد یک سر. مرغ میگوید در دل او آرزوی او محالش باد. خلق میگویند
اما کینه های جنگ ایشان در پی مقصود همچنان هر لحظه میکوبد به طبلش. مرغ میگوید زوالش باد، باد با مرگش پس این درمان، ناخوشی آدمی خواری، وز پس روزان عزتبارشان، باد با ننگ همین روزان نگونساری. خلق میگویند اما نادرستی گر گذارد ایمنی، گر جز خیال زندگی کردن موجبی از ما نخواهد و دلیلی بر ندارد، ور نیاید ریخته های کج دیوارشان بر سر ما باز زندانی، و اسیری را بود پایان و رسد مخلوق بی سامان به سامانی. مرغ میگوید جدا شد نادرستی. خلق میگویند باشد تا جدا گردد. مرغ میگوید رها شد بندش از هر بند زنجیری که برپا بود. خلق میگویند باشد تا رها گردد. مرغ میگوید به سامان باز آمد خلق بی سامان، و بیابان شب هولی که خیال روشنی می برد با غارت، و ره مقصود در آن بود گم آمد سوی پایان، و درون تیرگی ها تنگنای خانه های ما در آن ویلان، این زمان با چشمه های روشنایی در گشوده است، و گریزانند گمراهان کجاندازان، در رهی کآمد خود آنان را کنون پیگیر، و خراب و جوع آنان را ز جا برده است، و بلای جوع آنان را جا به جا خورده است. این زمان مانند زندانهایشان ویران، باغشان را در شکسته، و چو شمعی در تک گوری، کورموزی چشمشان در کاسه سر از پریشانی. هر تنی زآنان از تحیر بر سکوی در نشسته، و سرود مرگ آنان را تکاپوهایشان بی سود اینک می کشد در گوش. خلق میگویند بادا باغشان را در شکسته تر، هر تنی زآنان جدا از خانمانش بر سکوی در نشسته تر، وز سرود مرگ آنان باد بیشتر بر طاق ایوانهایشان قندیلها خاموش. بادا، یک صدا از دور میگوید، و صدایی از ره نزدیک اندر انبوه صداهای به سوی ره دویده. این سزای سازگاراشان، باد در پایان دورانهای شادی از پس دوران عشرتبار ایشان. مرغ میگوید این چنین ویرانگیشان باد همخانه با چنان آبادشان از روی بیدادی. بادشان سر میدهد شوریده خاطر خلق آوا، باد آمین، و زبان آن که با درد کسان پیوند دارد باد گویا. باد آمین، و هر آن اندیشه در ما مردگی آموز ویران. آمین آمین، و خراب آید در آوار غریو لعنت بیدار محرومان هر خیال کج که خلق خسته را با آن نخواهانی است، و در زندان و زخم تازیانه های آنان می کشد فریاد اینک درد و اینک زخم. گرنه محرومی کجیشان را ستاید، ورنه محرومی بخواه از بیم زجر و حبس آنان آید. آمین. در حساب دستمزد آن زمانی که به حق گویان بسته لب بودند و بدان مقبول و نکویان در تعب بودند. آمین. در حساب روزگارانی
کز بر ره زیرکان و پیش بینان را به لبخند تمسخر دور می کردند و به پاس خدمت و سودایشان تاریک چشمه‌های روشنایی کور می کردند. آمین با کجی آورده های آن بداندیشان که نه جز خواب جهانگیری از آن میزاد، این به کیفر باد. آمین با کجی آورده هاشان شوم که از آن با مرگ ماشان زندگی آغاز می گردید و از آن خاموش می آمد چراغ خلق. آمین با کجی آورده هاشان زشت که از آن پرهیزگاری بود مرده و از آن رحم‌آوری واخورده. آمین این به کیفر باد با کجی آورده هاشان ننگ که از آن ایمان به حق سوداگران را بود راهی نو گشاده در پی سودا و از آن چون بر سریر سینه مرداب از ما نقش بر جا. آمین آمین و به واریز طنین هر دم آمین گفتن مردم چون صدای رودی از جا کنده اندر صفحه مرداب آنگه گم، مرغ آمین گوی دور می گردد. از فراز بام از بسیط خطه آرام می خواند خروس از دور، می شکافد جرم دیوار سحرگاهان وز بر آن سرد دود خاموش هرچه با رنگ تجلی رنگ در پیکر می افزاید می گریزد شب صبح می آید.